مدافعان سرحد و ارتش انگلیس در دل سرزمین شکوهمند سرحد بلوچستان، جایی که زاهدان، خاش، تفتان، میرجاوه و سراوان را در آغوش خود گرفته، داستانی از شجاعت و استقامت پیچیده است. در زمان جنگ جهانی اول که بلوچ‌ها با روحی سرکش و عزمی راسخ به ندا می‌پرداختند، ژنرالی انگلیسی به قصد سرکوب اراده این آزادگان به این دیار اعزام شد. این مرد پس از بازگشت به لندن دلنوشته‌ای از نبردهای خویش با بلوچ‌ها را در کتابی با نام مهاجمان سرحد در سال 1921 میلادی به چاپ رساند. او اعلام می‌کرد که برای فراخواندن مردم بلوچ به دوستی با انگلستان به این سرزمین سفر کرده. اما مردم بلوچ همانند کوه‌های استوار زیر بار بندگی نمی‌رفتند و در جنگ‌های دلاورانه‌ای با دشمنی بیگانه روبرو شدند. ژنرال انگلیسی در کتابش حماسه‌ای از روحیه مستحکم بلوچ‌ها را ذکر می‌کند که هرگز نمی‌توانستند در برابر تهاجم بیگانه سر فرود آورند. در این سرزمین جوامع بلوچ همواره آگاه و در ارتباط با دنیای پیرامون خود بودند. مردم بلوچ در جنگ جهانی اول دست یاری به سوی سرداران آلمانی و ترک عثمانی دراز کرده بودند و در آستانه جنگ جهانی اول نگاه‌ها به سرحد بلوچستان افکنده می‌شد، زیرا آلمان و متحدانش در صدد بهره برداری از این منطقه استراتژیک بودند تا به انگلستان و مستعمره آن یعنی هند آسیب زنند. رجینالد ادوارد هری دایر فرزند ششم ادوارد دایر در سال 1916 میلادی با شدت گرفتن نفوذ آلمان‌ها در منطقه سرحد بلوچستان مأموریت سرحد را از ارتش انگلستان دریافت کرد. مسیرهایی برای رسیدن به افغانستان پیش روی آلمان قرار داشت. از شمال ایران به افغانستان، از کویر لوط به افغانستان و یا مسیر عبور بلوچستان و نرماشیر به افغانستان. مسیر اول به دلیل نزدیکی روسیه به آن و مسیر دوم هم به دلیل صعب العبور بودن چندان مورد توجه آلمان‌ها واقع نشد و فقط مسیر سوم که از بلوچستان می‌گذشت منطقی به حساب می‌آمد. ایران در آن زمان طی قرارداد 1907 میلادی به 3 قسمت تقسیم شده بود و در این شرایط بحرانی بلوچستان مستقل و دور از دسترس قرار داشت. سرزمینی که در آن گفتار حق طلبی و شور آزادی در هوا می‌پیچید. ژنرال دایر در توصیف دلاوری بلوچ‌ها می‌نویسد: بلوچ‌ها مانند گربه‌ها بر ستون‌ها بالا می‌رفتند و با آذوقه اندک مسیرهای طولانی را طی می‌کردند. آنان به غارت تدارکات ما پرداخته و ارتباط میان پایگاه‌های نظامی ما را قطع کرده بودند. این قیام مردم بلوچ از جانهای شجاعی که برای آزادی می‌جنگیدند فریاد می‌زد. بلوچ‌ها در آتش جهاد خود پابرجا ایستادند و مجسمه‌هایی از استقامت را به ظرافت بر بلندای تاریخ نشاندند. بی تردید سرحد بلوچستان با خون فرزندانش رنگین شده و این داستان به عنوان نمادی از ایستادگی و آزادگی تا ابد در دل تاریخ زنده خواهد ماند. در میانه سرزمین بلوچ، ژنرالی از تبار استعمار با قلبی مملو از غرور پا در خاک پرغیرت بلوچستان گذاشت. راهی سخت و طویل که از نوشکی آغاز می‌شد و او را به سوی سرنوشتی نامعلوم می‌کشاند. کویر سوزان و کوههای سر به فلک کشیده به عنوان نگهبانانی خشمگین در برابر او می‌ایستادند و به هر قدم او چالشی می‌افزودند. این سفر میدانی بود برای آزمایش عزم و اراده. ژنرال انگلیسی در سفرنامه‌اش با صدای دلشکسته‌ای نوشته است: هرگز در زندگیم به اندازه این سفر خود را در آغوش مشقت نیافته بودم. اما در این سردرگمی و ناامیدی شانس به یاریش آمد و در سایه‌سار سرنوشت با شخصیتی برجسته به نام ایدوخان ریگی ملاقات کرد. فردی که نقشه راه را به او نشان میداد و چراغی در این شب تاریک میشد. ایدوخان با دل و جان به ژنرال یاری میرساند و در این راه پرچالش او را به هدفی میرساند که دلش را پر از امید میکرد. در این زمان اگرچه بخش عظیمی از مردم بلوچ از بریتانیا روی گردانده و از آتش فزاینده جهاد استقبال میکردند، هنوز بودند افرادی که دوستی خود را با انگلستان حفظ می‌کردند. حالی که سردار تاج محمد ریگی به سبب احساس مذهبی و فتوای جنگ علیه انگلیسی‌ها
با آنان به نبرد می پرداخت، گروهی به رهبری ایدوخان طعم دوستی با بیگانگان را چشیده بودند. اما در اینجا باید اعتراف کرد که پیش از داوری بر ایدوخان و اعمال او بایستی به عظمت شخصیتش در تاریخ بلوچستان پی برد. ایدوخان سمبولی از هوش و شجاعت بود، فردی که حتی ژنرال انگلیسی از او به وجد آمده و در وصفش چنین نوشته است: ایدوخان فردی باهوش با قدی به اندازه 5 پا، ریشی بلند و سیاه، شوخ طبع و شجاع بود. او را همواره رئیس خود صدا می زدم. او مردی بود که از هر 1,000,000 نفر فقط 1 نفر می توان مانند او یافت. ژنرال انگلیسی سردار بیرحم جنگ و گنجینه‌ای از نیرنگ، هدفی شیطانی را در سر می پروراند. او عزمی راسخ داشت تا مسیری خطرناک از پایگاه‌های نظامی خیش در راستای شهرهای بیرجند، رباط، نصرت‌آباد و نوشکی پدید آورد. اما مردان دلاور سرحد با جان و دل بر این سرزمین ایستادند و استقامت خود را به چالش کشیدند. تشکیلات سرحد زمین از جالق در شرق و گلوگان در غرب پناهگاه مردانی شجاع از طایفه‌های براهویی، نارویی، گرگیج، اسماعیل زهی، حسین بر، شهنوازی، گمشاد زهی، کرد، ریگی و غیره بود. این طوایف برادرانه در کنار یکدیگر مقاومت می‌کردند و فضای شجاعانه و خونینی را به تصویر کشیدند. در حالی که نبرد دلاوران سرحد منحصر به چند طایفه خاص نمی‌شد، اما 3 طایفه بزرگ به ویژه برجستگی یافتند و محوریت نبردها با آنان بود. طایفه گمشادزهی با رهبری خلیل خان که تمامی سرزمین شرقی سرحد را به دست داشتند. طایفه یار احمد زهی تحت فرماندهی جیهند خان که به عنوان فرمانده کل سرحد در قلب خاش حاکمیت داشتند. طایفه اسماعیل زهی به رهبری جمعه خان در غرب سرحد بر تمامی سرزمین‌ها فرمانروایی می‌کردند. در مورد نظام اجتماعی سرحد، ژنرال دایر می‌نویسد که مردان سرحد باهوش و با چهره عقابی شکل و زنان آنان نیز سرسخت هستند که اغلب حجاب ندارند و نفوذ زیادی بر شوهران خود دارند تا جایی که بر آنان حکومت می‌کنند. او در ادامه سخنان خود اضافه می‌کند: طایفه‌های سرحد ترس نمی‌شناسند و به ندرت از خود ترحم نشان می‌دهند. کمتر زمانی پیش می‌آید که حملات آنان موفقیت آمیز نباشد. در رابطه با حجاب نداشتن زنان سرحد، از نظر ژنرال انگلیسی باید اینطور گفت که منظور از حجاب در اینجا روبنده و نقاب است و از آنجایی که زنان ایرانی در آن زمان همگی محکوم به نقاب زدن بودند، کاملا پیداست که این ژنرال از نبودن این اجبار در سرحد زمین تعجب نموده است. ژنرال انگلیسی با دلی شکست خورده می‌دانست که هر کدام از این طوایف می‌توانند 1 تا 2,000 تفنگچی به میدان جنگ بیاورند. او دریافته بود که مواجهه مستقیم با این دلاوران غیر ممکن است. لذا نقشه شوم را با دعوت به صلح، طمع‌ورزی و فریب طراحی کرد. او در دل خود می‌دانست که در سرزمین مادری این دلاوران شکست ناپذیرند. پس با نامه‌ای محبت‌آمیز به طوایف بلوچ آنان را به صلح دعوت نمود. اما تنها عده‌ای اندک پاسخ او را دادند. بنابراین او 2 نفر از بلوچ‌های مورد اعتماد ایدوخان ریگی را مأمور نمود تا به اردوی دلاوران سرحد فرار کنند و با فریب دادن جیهند خان و خلیل خان طوری وانمود کنند که ژنرال انگلیسی با 5,000 نیرو ابتدا قصد دارد برای تصرف جالق برود. تا به این ترتیب بتواند حواس بقیه را از خاش پرت کند و با نیرنگ خود را به خاش برساند و هم اینکه طوری به سرداران بلوچ نشان دهد که انگار نیروهای انگلیسی تعداد زیادی دارند، علی‌رغم اینکه هنوز نیروهای کمکی از پایگاه‌های انگلیس نیامده بودند و نیروهای انگلیسی بسیار کم بود. در دل سرزمین بیدار بلوچستان وقتی که نیروهای انگلیس با نیرنگ و حیله در پی تسلط بر سرحد بودند، سردار جمعه خان اسماعیل زهی با شجاعت تمام برخاست و به خط مقدم جنگ قدم نهاد. او در این نبرد حماسی با 75 دلاور بلوچ و سلاح‌های ابتدایی به میدان آمد.
در برابر آنان 95 سرباز انگلیسی مجهز به سلاح‌های روز به انتظار ایستاده بودند. جمعه خان تدبیری بی‌نظیر اندیشید و با به تله انداختن نظامیان انگلیسی و به کارگیری فنون پارتیزانی آنها را به ورطه شکست کشاند. با ضرباتی آتشین و بیرحمانه لشکر بریتانیا را یکی پس از دیگری زمینگیر نمود و به ویژه سوار نظام آنان را در آتش خشم خود سوزانید. با شعله‌ور شدن نبرد، رعب و وحشت در قلوب دشمن حاکم شد و جانشان را به دست باد دادند. 18 نفر از طایفه اسماعیلزهی و 74 نفر از نیروهای انگلیسی در این پیکار خونین به جاودانگی پیوستند و اینگونه بود که اراده و عزم جمعه خان بر دشمنان آشکار شد. در آن سوی ماجرا ژنرال انگلیسی که به وسیله 2 جاسوسی که پیشتر به اردوی دلاوران سرحد روانه ساخته بود، جبهه‌های شرقی و مرکزی سرحد را به تردید کشانده بود، با حمله قاطع به سمت قلعه خاش دلاوران سرحد را غافلگیر کرد، چرا که جاسوس‌ها ادعا می‌کردند که او به جال خم نمی‌کند. در این هنگام جیهند خان تصمیم به عقب نشینی گرفت، نه از ترس، بلکه برای جمع‌آوری اطلاعات در مورد دشمن. در کمال آباد دژی استوار جیهند خان تاکتیک خود را پی ریخت تا در فرصتی مناسب ضربه‌ای محکم به ارتش انگلستان بزند. کمال آباد دهکده نبود، چون هیچ خانه‌ای در آنجا وجود نداشت، اما در طول زمستان جمعیت زیادی از خانوارهای کوچ‌نشین در آنجا ساکن می‌شدند. زمان برای انگلیس در حال تنگ شدن بود و نقشه جیهند خان مانند گرز آهنین به قلب دشمن می‌کوبید. اما انگلیس پیشنهاد ایدوخان دست به کار شده و اخطار می‌کند که در صورت اینکه جیهند خان برای مذاکره به اردوی انگلیس وارد نشود، تمام غلات کمال آباد را نابود می‌سازد. و جیهند خان هم که می‌دانست انجام این عمل باعث گرسنگی و مرگ مردمش خواهد شد، ناامیدانه و با غروری شکسته شده برای مذاکره با انگلیس تسلیم می‌شود. باید گفت که این تسلیم نه از روی ناتوانی بلکه نوعی حکمت و دوراندیشی بود. جیهند خان در واقع در این زمان بیکار ننشسته بود و علی‌رغم اینکه به ظاهر شکست را پذیرفته بود، با افراد خود نیروهای انگلیس را بررسی می‌کرد تا از تعداد واقعی و امکانات آنان اطلاعات کسب نماید. انگلیس هم علی‌رغم اینکه از دوستی جیهند خان مطمئن نبود، خطر آسیب رساندن به او را نمی‌توانست بپذیرد، چرا که می‌دانست هیچ امیدی به پیروزی در نبردهای انتقام جویانه بلوچ‌ها ندارد و صرفاً می‌تواند با تلاش فراوان ناامیدانه به دنبال جلب نظر دوستی جیهند خان باشد. پس از تسلیم شدن جیهند خان، ناگهان خلیل خان نیز سردار جبهه شرقی بلوچستان به سرنوشت مشابهی دچار می‌شود و خود را تسلیم می‌کند. ژنرال انگلیسی در کتاب خویش این تسلیم شدن را ناشی از احترام خلیل خان نسبت به جیهند خان می‌داند، چرا که احترام و غیرت در خون مردم بلوچ موج می‌زد و خلیل خان هم نمی‌خواست دلاوری و شجاعت او که خود را برای جنگ آماده کرده بود، احساسات و غرور همتبارش را جریحه دار کند. این به معنای یک استراتژی زیرکانه بود، یعنی تسلیم شدن برای بررسی قدرت دشمن و چیدن نقشه مناسب برای حمله‌ای آتی. در این میان ایدوخان ریگی که با روحیات دلاورانه مردم بلوچ آشناییت داشت، مدام به ژنرال انگلیسی هشدار می‌داد که این 2 سردار آتش جنگ را در دل دارند و هرگز آرام نخواهند نشست. اکنون نوبت سردار جمعه خان اسماعیلزهی بود که به دام بیفتد. او که همواره در میادین نبرد پیروز شده بود و ژنرال انگلیسی را مغلوب کرده بود، این بار با دشمنی از تبار خودش روبرو بود. ایدوخان ریگی که به نزد او رفته بود و تقاضای مذاکره داشت. ایدوخان به خوبی از شرایط منطقه آگاه بود و با جمعه خان همان کرد که پیشتر با جیهند خان کرده بود. جمعه خان هم که در دلش شجاعت و درستی می‌تپید، به قحطی و نابودی غلات مردمش توسط انگلیس می‌اندیشید. لذا در نهایت با پذیرفتن پیشنهاد ایدوخان به سوی خاش روانه شد تا با انگلیس خون بس کند و در برابر خون هر نفر اسماعیلزهی مبلغ 1000 قجری بگیرد. اینگونه می شود که جمعه خان هم تسلیم قوای انگلیس می شود. هنگامی که تنش‌ها همچون طوفانی در دل تاریخ می وزید و سرنوشت سرزمین بلوچ‌ها را در دستانی ناپاک قرار میداد، ایدوخان ریگی مردی با بصیرت و روحی شجاع به ژنرال انگلیسی چنین گفت: اگر جمعه خان به قرآن برایت سوگند بخورد
این سوگند را نگاه خواهد داشت، زیرا در سرتاسر سرحد ایستادگی او بر سر عهد و پیمانش مشهود است. محمود زند مقدم با اشاره به ملاقات عیسی خان، عموی جمعه خان و انگلیسی ها، قبل از اینکه جمعه خان خود را تسلیم نماید میگوید: عیسی خان رو به برادرزاده خود کرده و میپرسد: چنانچه من قبول کردم سر تو را تحویل دهم، تو چه میگویی؟ جمعه خان پاسخ میدهد: من یک سری دارم، آن را هم برای وطن و ناموسم نذر میکنم. در گوشه دیگر صدای جمعه خان اسماعیلزئی همچنان در دل تاریخ طنین انداز است که میگوید: انگلیس روزگار شما را سیاه میکند و میخواهد ایران را تحت سلطه خود بگیرد. من نمیگذارم آنان بر ایران مسلط شوند. ما مرزدار مملکت ایرانیم و نباید بگذاریم قشون بیگانه وارد سرزمینمان شوند. این عزم و اراده نشانه ای از روحیه‌ای بود که هیچ قدرتی نمیتوانست آن را بشکند.